این ویدیو رو با من ببینید. شاید واسه خیلی از شماها پیش اومده که همچین ویدیوهای مشابهی رو توی فضای مجازی دیدین و بعد رفتین جلوی آینه وایسادید و روی بینیتون رو نگاه کردید و احساس کردید که شما هم چند تا از این نقاط سیاه رنگ رو دارید. ولی آیا همچین چیزهایی، همچین روشهایی، این چسب‌ها اصلا خوب هستن یا نه؟ و یا اینکه چطوری میتونیم اگر این مشکلات رو داریم خودمون برطرفشون بکنیم؟ 90% ما اینها رو داریم. من هم خودم جزو یکی از اون دسته از افرادی بودم که اینها رو داشتم. ولی خیلی ازتون نمیدونید که این نقاط سیاه رنگ به 2 دسته اصلی تقسیم میشن. یک سریشون فقط نقطه های کوچیک و کمرنگی هستن که یک اندازن که بهشون میگیم سبیشوس فیلامنت و روی بینیمون وجود دارن و مورد دوم آکنه هستن یا جوش های سرسیاه. قراره توی این ویدیو یاد بگیرین که چطوری این دوتا رو از همدیگه تشخیص بدین و چطوری میتونیم برطرفشون بکنیم. قراره بهتون محصولات خیلی خوبی معرفی بکنم، تکنیک های خوبی معرفی بکنم که خودم ازشون استفاده کردم و 99% این مشکل رو به راحتی برطرف میکنه. پس سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید، خیلی ممنونم که اینجایید. قراره یک سری ویدیوهای خیلی خوب از من ببینید راجع به مشکلات پوستی، روتین‌های پوستی و محصولاتی که ترند شدن توی فضای مجازی رو قراره بررسی بکنیم. قراره بهتون خیلی چیزهای خوبی معرفی بکنم. پس یادتون نره که ویدیو رو همین الان لایک بکنید و اگر فکر میکنید این ویدیو میتونه به کسی کمک بکنه یادتون نره که باهاش به اشتراک بذارید. نقاط سیاه رنگی که روی بینی ما هستن میتونن جزء زیر مجموعه سبیشوس فیلامنت یا رشته های سبیشوس باشن. اینها چی هن؟ اینها ساختارهای کوچیکی در منافذ پوست هستن که به هدایت سبوم که چربی پوست باشه به سطح کمک میکنه. این رشته ها اغلب در اطراف بینیمون، روی پیشونیمون یا حتی روی چونمون وجود داره. به رنگ خاکستری، زرد رنگ یا سیاه رنگ میتونن باشن. نکته مهم توی تشخیصش این هستش که اینها نقاط هستن، نقاط یک اندازه و یک نواختی هستند که شما جلوی آینه میرید و باهاشون مواجه میشید. پس اگر همچین چیزی رو روی صورتتون دیدید میتونید تشخیص بدین که بله شما این ساختار رو دارید یا رشته های سبیشوس رو دارید و این جوش نیست. ولی یک موضوعی که خیلی ممکنه باش دست و پنجه نرم بکنن جوش های سرسیاه هستن که شاید در ابتدای کار مشابه به نظر برسن ولی اینها واقعا منافذ مسدود شده هستن و نیازمند یک روش درمانی هستن. حالا بیایم یک کمک عمیق‌تر بهشون نگاه بکنیم و تفاوت‌هاشون رو بررسی بکنیم برای اینکه شما بتونید تشخیصشون بدید روی صورتتون. این رشته های سبیشوس گفتیم نقاط یک نواخت و کوچیکی هستن که یک شکلن. جاهایی که چربی بالایی دارن ممکنه که تشکیل بشن. چه کاری برای ما انجام میدن؟ این رشته ها ساختار طبیعی در منافذ پوست ما هستن که به هدایت چربی به سطح پوست کمک میکنن و باعث میشن که رطوبت در پوست ما حفظ بشه. پس به قولی از پوست ما محافظت میکنن. چرا به وجود میان؟ این رشته ها به خاطر منافذ مسدود شده ایجاد نمیشن ولی یک بخش طبیعی از پوست ما هستن، به ویژه برای کسایی که پوست چربی دارن. اینا رو چرا بهتون گفتم؟ برای اینکه اگر با این عکسایی که اینجا دیدید به این نتیجه رسیدید که شما همچین ساختاری روی پوستتون دارید به هیچ عنوان نباید فشارشون بدید. اونایی که این نقطه ها رو میبینید و شروع میکنید به فشار دادن شما فقط دارید شرایط رو بدتر میکنید برای اینکه اینها جوش نیستن. شما دارید به پوستتون آسیب میزنید و لکه هایی رو ایجاد میکنید در طولانی مدت که نمیشه از بین بردنشون و دارید به ساختار طبیعی پوستتون آسیب میزنید. ولی همراه باشین چون بهتون قراره تکنیک هایی رو بگم که چطوری میتونید به صورت طبیعی تخلیهشون بکنید، نه از اون چسب های سنگین استفاده بکنید و نه اینکه فشارشون بدید. حالا بریم با هم دیگه راجع به جوش های سرسیاه صحبت بکنیم. جوش های سرسیاه به شکل نقاط تیره رنگن و اغلب کمی برجسته تر روی پوست ما ظاهر میشن. این جوش ها توی اندازه های مختلف هستن و خیلی واضح تر از اون رشته های سبیشوسن. حتی از دور هم میتونید تشخیصشون بدید. پس یکی از راهایی که متوجه بشید جوش رو دارید یا اون ساختار رو این هست. این جوش ها نوعی آکنه به حساب میان و دلیل به وجود اومدنشون مسدود شدن منافذ هست به خاطر تجمع چربی، باکتری ها و سلول های مرده و یا غیره.
حالا جوشهای سرسیاه رو بذاریم کنار برای اینکه بحث امروز ما رشته های سبیشیس یا سبیشیس فیلامنت هستن. این عکسایی که اینجا تک و توک دارید میبینید، اگر دوچار همچین چیزی هستید، اگر جلوی آینه میرید و متوجه میشید که این نقطه ها روی بینیتون پررنگ هست، نکته اول به هیچ عنوان فشارشون ندید. همونطور که صحبت کردیم اینا ساختار طبیعی پوست ما هستن و با فشار دادن شما فقط پوستتون رو آسیب میزنید. وقتی این کار رو به صورت روتین انجام میدید بدتر لکه هایی رو ایجاد میکنید که دیگه نمیتونید اونها رو از بین ببرید. چه کار باید انجام بدید؟ یک، از یک لایه بردار ملایم استفاده بکنید. اسیدهای بتا هیدروکسی که بهشون BHA میگن مثل اسید سالیسیلیک برای کاهش چربی منافذ خیلی خوبن، به عمق پوستتون نفوذ میکنن، چربی رو حل میکنن، ولی چون این اسیدها قوی هستن 2-3 بار در هفته بیشتر از این نوع مواد استفاده نکنید. مورد دوم که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه رتینوئیدها هستن. رتینوئیدها برای مثال رتینول از تجمع چربی جلوگیری میکنن و در طول زمان میتونن این رشته های سبیشوس یا این ساختارها رو کمرنگ و کمتر بکنن. با یک نوع رتینوئید یا رتینول ضعیف شروع بکنید، نرید یک چیزی درصد بالا استفاده بکنید برای اینکه بدون شک بهتون حساسیت میده. من یک سری ویدیوی خیلی خوب براتون آماده میکنم، تک تک این محصولات رو با هم دیگه مرور میکنیم، اصلا بهتون توضیح میدم که این اسمهایی که میشنوید اسید سالیسیلیک، نیاسیناماید، رتینول و چه چیزی هستن و چطوری باید توی پاکسازی پوستمون و روتین ها اینها رو بگنجونیم. مورد بعدی که برای من همیشه جواب داده استفاده از روغن های پاکسازیه. برای مثال روغن کوسارکس که من خودم همیشه ازش استفاده میکنم، بهش میگن کلینزینگ اویل، که هم میتونید باهاش صورتتون رو بشورید، هم به خصوص برای این موضوع ازش استفاده بکنید. خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. چند تا قطره از این روغن رو کف دستتون بریزید و بعد شروع بکنید ماساژ دادن دوبر بینیتون یا حتی روی بینیتون. وقتی که این کار رو انجام میدید احساس میکنید که ماهیت این روغن داره عوض میشه. بهش میگن اماسیفیکیشن، رنگش عوض میشه، از یک حالت بیرنگ به یک رنگ شیری رنگ در میاد. و من سعی میکنم اینجا براتون عکسش رو بذارم ببینید. وقتی که شروع میکنید به پاکسازی و ماساژ دادن اصلا میبینید روی دستتون اکثرا که این مواد از منافذ بیرون میان. پس اینها جزو مواردی هستن که میتونید ازشون استفاده بکنید و این منافذ رو تمیز بکنید. وقتی که میبینید توی اینترنت از این چسب‌ها استفاده میکنن و یک عالمه مواد از این منافذ بیرون میاد، به چه دلیلی هست؟ برای اینکه اکثر این افراد روتین درستی برای پاکسازی پوستشون ندارن و تجمع این مواد تا این حدی میرسه که شما مجبور بشید از این چسب‌های خیلی سفت و سخت استفاده بکنید و کل پوستتون رو به هم بریزید و فرم بینیتون رو هم عوض بکنید. ولی من برای روتین های پوستی ویدیوی جدا درست کردم، ولی میخوام به این ویدیو همین رو اضافه بکنم. باید یک روتین منظم داشته باشید تا بتونید این نقاط رو کم رنگ بکنید. روتین صبحگاهی چه چیزی میتونه باشه؟ اول پاکسازیه. از یک پاک کننده خیلی ملایم شروع بکنید، صورتتون رو باهاش بشورید و بعد از اسید ملایمی مثل سالیسیلیک میتونید استفاده بکنید که تجمع روغن رو کم میکنه. قدم بعدی چیه؟ استفاده از یک مرطوب کننده و بعدش یک ضد آفتاب خیلی خوبی هستش که از SPF 50 به بالا شروع کنید به استفاده کردن و همین باعث میشه که تولید روغن در صورتتون کمتر بشه، روی پوستتون کمتر بشه. و اما روتین شبمون چیه؟ پاکسازی میکنیم. بعد از اینکه پاکسازی انجام دادیم با یک لوسیون ملایم صورتمون رو تمیز کردیم، استفاده از یک محصول رتینوئیدیه یا همون رتینول میتونه یکی از این موارد باشه. میتونید از این سرم ها استفاده بکنید برای شب و بعد از اون میتونید بعضی اوقات به صورت اختیاری از یک سرم نیاسیناماید استفاده بکنید. همون سرم نیاسیناماید 10% اوردینری برای مثال یک سرم خوبی هست و بعدش یادتون نره که از مرطوب کننده ملایم استفاده بکنید که پوستتون هیدراته بمونه. پس یادتون نره که اگر میخواید این نقاط رو کنترل بکنید باید یک روتین منظم داشته باشه. نمیشه یه روز صورتتون رو تمیز بکنید و یه روز تمیز نکنید و بعد توقع معجزه داشته باشید. این کارهایی که گفتم انجام بدید. محصولات هر کدوم که خواستید از اون چند موردی که اشاره کردم تهیه بکنید. این ویدیویی که اینجا میذارم رو ببینید برای اینکه باهاتون راجع به کلاژن صحبت کردم. اگر میخواید پوست خوبی داشته باشید، پوست شفافی داشته باشید، پوست محکمی داشته باشید و چین و چروک‌ها رو کمتر بکنید، یکی از مهمترین موادی که باید
توی برنامه غذایتون بگنجونید کلاژن ها هستن. توی این ویدیو میتونید ببینید که چه کلاژنی بهتر استفاده بکنید و اینکه آیا واقعا کلاژن ها برای ما مفید هستن یا نه.